آیا در یکی از این سه گروه قرار میگیرید؟ دانشجویی که قصد ادامه تحصیل در کانادا یا آمریکا در دوره‌های فوق لیسانس و دکترا رو داره، پذیرش دانشجویی یا اقامت دائم کانادا رو گرفتید، در حال آماده شدن برای سفر به کانادا هستید، یا تازه وارد هستید توی کانادا و میخواین در مورد زندگی و مسائل مالی توی کانادا یاد بگیرید. اگر جوابتون به یکی از این سوال‌ها بله هستش، لطفاً به ادامه این ویدیو توجه. اگر هم که جوابتون منفی است، ویدیو رو قطع کنید و بفرستیدش برای دوست و فامیلی که این ویدیو شامل حالش میشه و میتونه بهش کمک کنه. سلام، من دکتر ربی لاری هستم. ژانویه 2014 برای ادامه تحصیل توی مقطع دکترا وارد کانادا شدم و بعد از گذراندن دوره دکترا و 2 دوره پس از دکترا در دانشگاه‌های مختلف کانادایی، در حال حاضر به عنوان Environmental Scientist در شرکت WSP کانادا و به عنوان ادجاینت پروفسور در دانشگاه سایمون فریزر یا SFU مشغول به فعالیت است. اما چرا من میخوام این اطلاعات رو با شما در وقتی برمیگردم نگاه میکنم به پروسه اپلای خودم، با اطلاعاتی که امروز به دست آوردم بعد از 10-11 سال بودن توی سیستم‌های دانشگاهی کانادا و نگاه کردن به پروسه اپلای از دیدگاه‌های مختلف، می‌بینم که من چقدر توی پروسه اپلای خودم فرصت سوزی کردم، چقدر اشتباه کردم، چه کارهایی رو انجام دادم که نباید انجام میدادم و چه کارهایی رو باید انجام میدادم که انجام ندادم. فکر می‌کنم با اطلاعاتی که امروز دارم، فرایند اپلای من میتونست خیلی کوتاه‌تر از زمانی که طول کشید که من بتونم پذیرش توی کانادا بگیرم باشه. در مورد زندگی توی کانادا هم همینطور. بعد از چندین سال الان با مسائلی آشنا هستم که اگر از اول میدونستم الان کلی جلوتر بودم، چه از نظر مالی چه از نظر شغلی و کاری. این ویدئوی خاص رو در درجه اول ضبط کردم که یک معرفی اولیه از خودم، کانال و مباحثی که در موردشون صحبت خواهیم کرد باشه تا شما بتونید تصمیم بگیرید که آیا این ویدیوها به دردتون میخوره، میخواین دنبال بکنید یا نمیخواین دنبال بکنید. پس اگر به نظرتون این مباحث مفید میومدن، لطفاً این کانال یوتیوبی رو سابسکرایب کنید، نوتیفیکیشن اون زنگوله کنار ویدیو رو فعال کنید تا هیچ ویدیویی رو از دست ندید. دلیل دومی که تصمیم گرفتم این ویدیو رو ضبط بکنم، دریافت نظرات و پیشنهادات شما عزیزان بود. امیدوارم بعد از دیدن این ویدیو وقت کمی بذارید و موضوعات و مباحثی که شما فکر میکنید مفید باشن و از قلم ممکنه بیفتن در بخش کامنت ها مطرح کنید. من تلاشم میکنم که در حد امکان این موضوعات رو پوشش بدم. برگردیم سر موضوعات اصلی این کانال. پروسه اپلای میتونه خیلی پروسه سخت و طاقت فرسا و زمانبری باشه. سالانه هزاران هزار داوطلب از سراسر دنیا سعی میکنن تو یکی از دانشگاه‌های آمریکایی یا کانادایی پذیرش بگیرن و به خاطر اینکه این موقعیت‌ها خیلی محدود هستن، رقابت هر سال شدیدتر و سخت‌تر میشه و شانس گرفتن این پذیرش‌ها هر سال کمتر میشه. توی این رقابت‌ها بنابراین دونستن یک سری موضوعات و راهکارها و اجتناب از یک سری اشتباهات ساده ولی در عین حال مرگبار میتونه شما رو از بقیه داوطلب‌ها جدا کنه و در موقعیت بسیار بهتری قرار بده. به عنوان کسی که دو طرف این معادله رو دیده، من میتونم به شما آموزش‌هایی رو بدم که شانس موفقیت شما رو توی این رقابت به میزان قابل توجهی بالا ببره. اما ایجاد یک راهنمای جامع که همه این موضوعات رو پوشش بده توی یکی دوتا ویدیو نمیتونه کاور بشه. بنابراین تصمیم من اینه که توی یک سری ویدیو به صورت مرحله به مرحله و از ابتدا تا انتها اون چی که لازمه رو برای اپلیکیشن موفق داشتن بدونید رو بهتون آموزش بدم. امیدوارم که صبور باشید
و با من توی این مسیر همراه بشید و سعی کنید که همه این موضوعات رو به صورت مرحله به مرحله انجام بدید و پیش ببرید تا شانس موفقیتتون رو بیشتر بکنید. موضوعات اصلی که در مورد فرایند اپلای در موردشون صحبت خواهیم کرد شامل چه فعالیت‌هایی توی دوره دانشجویی و دوره لیسانس انجام بدیم که CV خوبی داشته باشیم موقعی که می‌خوایم اپلای کنیم. چطوری CV بنویسیم؟ کاور لتر چی هست؟ چطور بنویسیمش؟ چقدر مهمه؟ چطور استاد پیدا بکنیم؟ چطوری باهاشون ارتباط برقرار کنیم؟ و چه اتفاقی برای اپلیکیشنی که برای یه استاد میفرستیم میافته و برای هر سناریو چه کار کنیم و در نهایت در مورد فرایند اپلیکیشن اصلی برای دانشگاه و اینکه چطوری هست و چطوری پیشش ببریم صحبت. در ضمن برای اینکه علاوه بر دیدگاه خودم نظر اساتید دیگر رو هم بشنوید و بدونید که توی رشته‌های مختلف استادا به چیا نگاه میکنن، چند تا مصاحبه با اساتید دیگه هم خواهیم داشت و سعی میکنیم این مصاحبه ها از رشته‌های مختلف باشه که بتونید دیدگاهی در مورد موضوعات مختلف و رشته‌های مختلف به دست بیارید. یه نکته هم داخل پرانتز بگم، با اینکه من تلاشم اینه که همه موضوعات رو به صورت جامع پوشش بدم، جزئیاتی هستش که برای افراد مختلف فرق میکنه با توجه به شرایطشون و بعضا دوستان احتیاج به گرفتن کمک بیشتر. به همین خاطر یک زمان محدودی رو من به مشاوره خصوصی برای افرادی که احساس میکنن ساپورت بیشتری لازم دارن اختصاص دادم. توی این جلسات میتونیم به صورت متمرکز به موضوعاتی که شامل حال شما میشه به صورت خاص بپردازیم و سعی کنیم که فرایند اپلیکیشنتون رو پیش ببریم. برای مثال اگر نیاز دارید برای نوشتن CV یا کاور لتر کمک بگیرید یا با یه استادی مکاتبه کردید یه جوابی گرفتید نمیدونید دقیقاً چه جوری جوابشو بدین یا چی جوابشو بدین هستن، این موضوعاتی هستن که مثلا میتونیم توی این جلسات مشاوره در واقع پوشششون بدیم. پس اگر علاقه‌مند هستید به گرفتن مشاوره خصوصی در هر بخشی یا مرحله‌ای از فرایند اپلایتون، لطفاً با آدرس اینستاگرامی یا ایمیلی که توی زیر ویدیو میبینید و توی کپشن هم هستش تماس بگیرید. من سعی میکنم که تا اونجا که بتونم کمکتون بکنم. خواهشاً اینم در نظر بگیرید که با توجه به مشغله کاری ممکنه نتونم همه درخواست‌ها رو براشون زمان بذارم. نکته بعدی که باید بهش اشاره بکنم اینه که اگر از این مجموعه ویدیو در مورد فرایند اپلای استقبال بشه و به نظرتون مفید بیان، میتونیم اینو یه مرحله ببریمش جلوتر و در مورد فرایندهای پساپذیرش صحبت بکنیم. در مورد اینکه در روزهای اولی که وارد کانادا میشید به عنوان دانشجو چه کار بکنید، روزهای اول دانشگاه و اینکه چجوری توی دانشگاه جا بیفتید. در مورد این موضوعات هم میتونیم در بخش دوم مسائل مربوط به سیستم دانشگاهی صحبت بکنیم و اینکه چه کار کنیم تو دوره تحصیلیمون بتونیم موفق باشیم. یه عالمه نکته هستش در مورد اینکه کارهایی که ما توی دوره تحصیلیمون مخصوصا تحصیلات تکمیلی میتونیم انجام بدیم که کمک بکنه به موفقیتمون توی دوره تحصیلات تکمیلیمون توی کانادا و همچنین کمک بکنه بسیار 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 زیاد به کار پیدا کردن بعد از دوره تحصیلیمون. میتونیم اون موضوعات رو توی بخش دوم سیستم دانشگاهی پوشش بدیم. همونطور که گفتم شاخه یا موضوع اصلی دوم ویدیو این کانال آموزه‌های مربوط به آماده شدن برای مهاجرت، کارهایی که باید توی روزهای اول بکنید، کارهایی که باید توی ماه‌های اول بکنید و همچنین آشنایی با مسائل مالی مثل کردیت کارت، کردیت اسکور
مالیات، ابزارهایی که دولت برای رشد مالی شما در اختیارتون قرار داده و خیلی از ایرانی‌ها و حتی غیر ایرانی‌ها باشون آشنا نیستن یا آشناییشون خیلی محدوده و نمیتونن اینا رو به اندازه کافی و به صورت درست ازشون استفاده بکنن تا از نظر مالی جلو بیافتن توی کانادا. این هم موضوعاتی هستن که توی بخش دوم یا بال دوم کانال میتونیم پوشش بدیم. در نهایت اگر این موضوعات به دردتون میخوره لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و نوتیفیکیشن رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. اگر کسی رو میشناسید این موضوعات به دردشون میخوره لطفاً این ویدیو رو باشون اشتراک بذارید، بتونن اونها هم سابسکرایب بکنن و دنبال بکنن اگر دیدن به دردشون میخوره. موضوعات پیشنهادیتون رو توی قسمت کامنت ها برای من بذارید. ممکنه یه موضوعی به ذهنتون برسه که من اطلاعات کافی داشته باشم برای پوشش دادنشون ولی به ذهنم نرسیده باشه. لطفاً درخواستاتون رو توی قسمت کامنت به اشتراک بذارید. اگر هم نظر پیشنهاد دیگه ای دارید لطفاً اونجا برام بنویسید. و در نهایت اگر احتیاج به مشاوره خصوصی دارید لطفاً با آدرس ایمیل زیر تماس بگیرید. مرسی که وقتتون رو به من دادید. شاد و موفق